مانی، آخه من از دست تو چی کار کنم؟ چرا همش خرابکاری میکنی؟ ببینم چرا همش خرابکاری میکنی؟ چرا میری همه چیو گاز گاز میکنی؟ ها؟ با تو مگه نیستم؟ چرا میری همه وسایل خونه منو گاز گاز میکنی؟ همه رو خراب میکنی؟ چیکار کنم من از دست تو؟ ها؟ الان ناراحتی؟ الان ناراحتی؟ الان معذرت خواهی داری میکنی؟ ببخشمت؟